درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروزمون باکس میوه های پاییزی هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. دوستان برای درست کردن یه باکس میوه پاییزی یه سری وسایل اینجا هستش که براتون معرفی میکنم. اینا که نگهدارنده ها هستن: قیچی، فتیله، رنگ های مایع، قالب های سیلیکونی، قالب انار، نارنگی ها هستش، خرمالو، سیب. اینم باکسه که اسفنج سبز گذاشتم. حتما اسفنج سبز بذارین که بتونین راحت این سیخ چوبی داخل این جاگذاری کنین. پارافینا هستن که بچه‌ها معرفی کرده بودن قبلا. اینا سویا وکس ایرانی، سویا وکس خارجی که حتما باید همزمان با هم ذوب بشن تا یه میوه یا یه گل بدون حفره و بدون خطوط بهتون تحویل بده. اینا بچه‌ها ابر هستش که برای یه سری از رنگ‌ها میخوام اون تزیین کنم بهتون میگم. برای شروع کار این پارافینا رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. واسه قالب نارنگی اینجا دارم. یه دونه نارنگی که پوستش کاملا گرفته، یکی هم که یعنی نصفش پوست داره، نصفش هم پوست گرفته است، یکی هم کامل با پوسته. اول ابتدا بچه‌ها ببینین من برای اینکه این نارنگی که کاملا پوست گرفته یه سری کارهایی باید انجام بدم. یه مقدار پارافین معمولی، یعنی همین پارافین سویا وکس رو ذوبش کردم، بهش رنگ سفید میزنم، اضافه میکنم، خوب هم میزنم. نارنگی پوست کنده رو بچه‌ها اگه شما خوب دقت کرده باشین یه مقدار یه چیزای سفید روش داره. برای اینکه طبیعی بشه این نارنگی پوست گرفتمون، این پارافینی که ذوبش کردم بهش رنگ سفید اضافه کردم، یه مقدار میریزم داخلش و بعد اینو به این صورت کاملا میغلطونم. اگه دقت کرده باشین ببینید من به این میوه ها هیچ کدوم فتیلم نزدم. اینو که این کار انجام دادین یک کم بذارین خشک بشه و بعد مابقی پارافینی که داشتم و رنگ نارنجی بهش اضافه کردم. رنگم حتما خوب هم بزنین و بعد یه مقدارم از این اسانس نارنگی خوب هم میزنم، میریزم داخل لیوان کاغذی. قالباتون رو حتما قبل از اینکه استفاده کنین خوب بشورین، تمیز کنین، خشک کنین. حالا آروم میریزم داخل قالبم. منتظر میمونم تا خشک بشه. دوستان اینم قالب خرمالو هستش که قسمت پایینش در واقع اون برگ‌های کوچیکی هستش که به خرمالو وصل هست. یه مقدار پارافین بدون رنگ رو برداشتم، رنگ سبز بهش میزنم که اونو درست کنم. خوب هم میزنم. فقط این قسمت پایینشو که برگ‌های کوچولو داره من میریزم، اینو میذارم خشک بشه. برای درست کردن خرمالو یه مقدار نارنجیشو بیشتر از نارنگی میریزم. دوستان من دستساز خرمالو رو بهتون آموزش رو میذارم، یاد میدم بهتون که اونو بهش میگن هایپر رئال. هم میزنم، من میریزم، میذارم که خشک بشه. یه مقدار پارافین ذوب شده رو برداشتم برای لیمو. لیمو رو از این رنگ زرد استفاده میکنم. ببینید بچه ها رنگ ها رو همیشه کم کم بریزین، چون این رنگ زرد یه مقدار تمایل داره به سبز.
کاملا زرد نیست. رنگ لیمو به دست اومده. حالا میریزم داخل قالبش. دوستان اینایی که درست کردم اینجا گذاشتم خوش شدن. الان در میارم شما ببینید. این نارنگی که پوست گرفته بود و من هیچ برشی ندادم و راحت از داخلش در میاد. نگاه کنید این سفیدایی روشم هست. برای فتیله گذاری میوه های پاییزی ما از اول فتیله نذاشتیم. برای فتیله گذاشتنش نگاه کنین اینو اگه از اول فتیله بذاریم بعد این قسمتش دیگه به این صورت نمیشه. اینو باید بعداً فتیله بذاریم. یه حفره ایجاد میکنم با این وسیله. نگاه کنین به این صورت و بعد اینو ازش رد میکنم. قسمت پایینش رو میتونین شما از پایه فتیلم استفاده کنین. در واقع شما میتونین اینو از پایه فتیله رد کنین. این قسمتش رو خوب سفت کنین. این قسمت دومی که داره و بعد اینو از این ور از قسمت پایینش به این صورت فشار بدین بهش میچسبه. اضافه فتیلم ببرین. حالا این نارنگی که بچه کاملا با پوست بود خب نارنگیش بزرگه و از این قسمت بیرون نمیاد. من با قیچی یه دونه شیار کوچولو و وقتی که خوش شد اینو با قیچی بریدم، شیار دادم. حالا اینم در میارم. بکنین این قسمت نارنگی با پوست رو اگه طبیعیش رو نگاه کنین قسمتی که بهش ساقه وصل میشه یه حفره ای داره. اینو سعی کنین طبیعی ترش کنین. یه مقدار رنگ اکریلیک رو بردارین. این قسمت بالاشو به رنگ اکریلیک بزنین و داخل این حفره رو سعی کنین حالت تاچ زدن باشه. به این صورت سبزش کنین. اینم به همین صورت فتیله گذاریش رو انجام میدم. خوب نگاه کنین حفره‌ای که ایجاد میشه. از پای فتیله رد میکنم. قسمت پایینش رو خوب فشار میدم و اینم قسمت بالا مازاد فتیله رو میزنم. دوستان اینو نگاه کنین. این یه ابریه که به یه چوب وصله. اینو یه مقدار بزنین به این رنگ اکریلیک و بعد میتونین هر قسمتی از نارنگی رو که دوست داشتین به این صورت تاچ بزنین که این نارنگی رو طبیعی ترش کنین. ببینین بچه این الان نارنگی هستش که از تو قالب در آوردم و نصفش پوست گرفته است. با رنگ اکریلیک سفید یه مقدار بریزین رو سطح کارتون و بعد اینو بزنین به همین ابری که بهتون نشون دادم و به صورت تاچ زدن به قسمت گوشت نارنگی اینو به این صورت بزنین تا این علامت رنگ اکریلیک روی این گوشتش بمونه. حتی رو لبه هاشم بزنین. دوستان برای اینکه بتونیم یه رنگ سبز خوش رنگ در بیاریم که شبیه سیب سبز باشه این رنگ سبز کم رنگ رو البته هم میزنیم. خوب یک مقدار خیلی کم بهش به داخل پارافین میریزم.
و بعد این سبز پررنگم اینم به همین صورت خیلی کم. کم ریختم. رنگا رو کم کم اضافه کنین. حالا بچه اینو میریزم داخل قالب سیب. میتونین سیب رنگ زردم درست کنین. من میذارم که خشک بشه. دوستان میوه‌هاتون رو وقتی که درست شد از داخل قالب در آوردین، به این صورت فتیله گذاریش رو انجام دادین و سایه هاش هم انجام دادین، میتونین بعد به سیخ چوبی بزنین. سیخ چوبی رو از کنار این پایه فتیله، اگه میخواین داخل باکس جاگذاری کنین، از کنار این میخ فتیله یه مقدار به سمت داخل فرو کنین اینو، به این صورت بشه. الان این قالب انار مونده که اینم یه ذره رنگ قرمز میزنم. اینم قالبشه. بذارم خشک بشه. خب بچه ها این سیب سبزم از داخل قالب در آوردم. شما میتونین اینم سایه بزنین، به همون صورت به شکل تاج زدن. فقط بچه ها یه مقدار اسپی وکس رو ذوب کردم و چند تا برگ پاییزی درست کردم، مثل همون آموزش قبلی که باکس پاییزی بود. برگا رو به همون صورت درست کنین. یه مقدار از اسپی وکس سبز رو برداشتم. ببینین دارم اینو ورزش میدم. ساقه سیب رو میخوام درست کنم. این فتیله رو که پارافین زدم میذارم قسمت وسط این اسپی وکس. یک مقدار اینو به این صورت ورز میدم، حالت رولش میکنم رو کف دستم. ببینید به این صورت اضافهشو میزنم و قسمت بالای این ساقه سیبو ما بین انگشتتون به این صورت نگه دارین، یه شکلی بهش بدین. اینم مثل همونا یه حفره ایجاد میکنیم. اینو از این حفره رد میکنم. حالا این میوه رو که ساقه زدم داخل باکس تزیین میکنم. یکی از اینا رو وسط میذارم. خاطر همین میگم بچه که از اسفنج سبز استفاده کنین که راحت داخل ظرفتون میره. از این انار رو هم میتونین چند تا درست کنین و ما بین کارتون بذارین. برگ ها هم که درست کردیم ما بین میوهاتون بذارین که فضای خالی رو پوشش بده. دوستان عزیزم آموزش امروز باکس میوه های پاییزی هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.